به نام خدا، اصغرزاده هستم با یک فیلم آموزشی جذاب و پر از نکات مهم در خدمتون هستم. انشالله هر جا که هستین تنتون سالم و دلتون شاد باشه. بریم روی چارت طلا و این بار متفاوت میخوام به یک سری از نکات بسیار مهم در دل چارتتون زمانی که تشکیل میشه اشاره کنم و مخصوصاً این فیلم رو بیشتر درباره FVG ها میخوام تهیه کنم و نکات مربوط به FVG ها رو بهتون بگم. هرچند که نکته واقعا در این خصوص بسیار بسیار زیاده و سعی میکنم در ویدیوهای بعدی این نکات رو براتون یواش یواش تکمیل کنم. خب در تاریخ 24 دسامبر و در تاریخ 26 دسامبر رو طلا میخوام درباره FVG ها با همدیگه یک مقدار تحلیل داشته باشیم. خب من خیلی به گذشته مارکت نمیخوام برگردم و اینجا مسلما ما یک دونه چنج آف کاراکتر داریم یا یک دونه BOS داریم، کاری بهش ندارم و اینجا حالا من فرض میگیرم یک چنج آف کاراکتر دارم، تغییر روند ایجاد میشه. نکته که میخوام توجه کنید اصلا به این بحث چنج آف کاراکتر BOS نیستش. نکته که اینجا میخوام توجه کنید، یک، نوع شکست و نوع چنجیه که در مارکت داره رخ میده. ببین بچه‌ها، دوستان عزیزان خودم، اینجا با یک کندل بسیار کشیده و بلند که مسلماً با یک گپی اینجا باز شده و اصلا موقع خبرم نیست، ساعت 8:30 صبح هم هستش و با یک گپ قیمتی باز میشه که بعد در ترندی ویو این کندل به صورت این گپ پر میشه، اما در متا تریدر این گپ شاید همچنان باشه برای ما. اینجا من یک چنج آف کاراکتر دارم با یک تقاضای بسیار بسیار زیاد. همونطور که مشاهده میکنید یک دونه FVG به من میده. وقتی شکست من با بدنه اتفاق بیفته و اینجا دیگه یه جورایی آخرین سقف من بوده و این سقف میاد با بدنه شکسته میشه و همیشه من گفتم زمانی که شکست اتفاق میفته در FVG ها باید به این صورت رسم کنید شما یک کندل بعد از این کندلی که شکست رخ میده و یک کندل قبل از این کندل. دقیقا اینجا این نایه رو باید در نظر بگیریم به عنوان یک نایه FVG برای خودمون. خب خیلی نایه به حال بزرگی شد، منم این رو قبول دارم. بریم با هم دیگه یک سری نکات رو که میخوام بگم و بسیار بسیار مهمه و قول میدم بعد از انتهای ویدیو خیلی چیزها دستتون بیاد. اینجا نگاه کنید دوستان، من یک FVG دارم، Fair Value Gap، یعنی شکاف ارزش منصفانه که قبلا هم درباره FVG ها صحبت های زیادی کردم و در پلیلیست کانالم هست، حتما اونها رو مشاهده بفرمایید. اینجا نگاه کنید دوستان، من یک بریک بلاکی هم دارم. ببینید هر جا ما میریم این استراتژی ناب به کندل به کندل هست همیشه در دل موضوع ما. اینجا من یک بریک بلاک خیلی جذابی دارم که اینجا رسمش میکنم تا اینجا نقش پیایی داشته، از اینجا بعد دیگه رولش میشه چی؟ بریک بلاک. خب مصرفم نشده، این نکاتی که میگم و یادداشت بفرمایید. وقتی یه شکستی با همچین قدرتی رخ میده و چون ما همیشه به دانشجویان میگم وقتی که میاد BOS رخ میده برید نگاه کنید چند تا BOS رو کنار همدیگه بچینید، اینها با همدیگه متفاوته، شکست با شکست فرق میکنه. بعضی وقتا BOS اتفاق میفته مارکت سریع دچار اصلاح میشه، این یک سناریو توش خوابیده. یا بعضی وقتا نه، BOS زده میشه مارکت میره بالا فشردگی و بعدش میریزه، این یک داستان دیگه ای داره. اینجا نگاه کنید بچه‌ها، خیلی نمیخوام وارد فعلا جزئیات بشم و شما رو خدای نکرده گیجتون کنم، جسارتا عرض میکنم. اینجا نگاه کنید، دقیقاً اینجا من نایه بریک بلاک دارم. پس در نزدیکی این بریک بلاک و داشتن همچین FVG هایی این نواحی رو واسه من و شما چی میکنه؟ معتبر میکنه. خب قبل از اینکه این کندل ها برسن به این FVG مسلما اینجاها ما یک سری چنج آف کاراکتر و BOS های حتما توی تصویر داره مشاهده داره رخ داده. یکم من این رو بزرگترش میکنم، میخوایم با هم دیگه بریم جلوتر و این رو با هم دیگه چیکار کنیم؟ بررسی کنیم. فقط نکته بسیار جذابی که اینجا داره، وقتی که BOS زده میشه با همچین قدرت RSI میره بالای 70. اینو یه جا فعلا یادداشت کنین که بعد در ادامه از همین RSI که میخوام بهتون میگم ماها چطور میتونیم از این اسیلاتور ناب
با دوره زمانی 14 هیچ تغییری هم تو تنظیماتش نمیدیم. چطور میتونیم برای خودمون ریسکامون رو کاهش بدیم تا حدودی؟ هیچ وقت نمیگم 100%. خب یک RSI رفته بالا و این RSI بالا 70 قدرت خیلی خوبی داره من شما نشون میده. میریم در ادامه و هم درباره RSI میخوام صحبت کنم، هم درباره FVG ها. خب پس این FVG واسه من خیلی معتبر شد. یک بریکی بلاک میاد تو دل FVG، میتونیم نایه خیلی کوچیکش کنیم. خب اینجا نیومده و من توی نایه نتونستم نقاط ورود مناسبی بگیرم. بله ما ورود نمی‌کنیم چون خیلی نزدیکم اومده ولی نتونستیم ورود داشته باشیم. اینجا توجه داشته باشین دوستان چه اتفاق خیلی قشنگی در مارکت میفته. اینجا قیمت میاد پایین، این دیسپت من تاچ میشه، یک دونه های برای من ایجاد میکنه، های من اینجا رید میشه و اینجا های من میاد BOS میده و یک لو برای من چی میشه؟ اینجا اتفاق میفته. من همجور چشمی میرم و دوستانی که تازه به جمع کانال ما اضافه شدن حتما برن فیلم های مربوط به PI قسمت اول تا 6 شد در همین پلیلیست کانال در قسمت استراتژی پیشرفته کندل به کندل حتما نگاه کنن. اصلا دنیای ترید شما عوض میشه دوستان. اینجا من لو دارم، اینجا من های دارم و بعد اینجا دوباره ایندیوسمنت دارم، های من اینجا ایجاد میشه، BOS میزنه و تمام این های لوهای من اگه بخوام آپدیت کنم اینجا میشه و اینجا، چون من نمیخوام چارت شروع بشه دیگه های لوی جدیدی ننداختم. اینجا من دوباره BOS دارم، یک لو دارم، اینجا لوی من چی میشه؟ شکسته میشه. خود توجه داشته باشید. پس من اینجا یک دونه BOS دارم، این BOS منه. یواش یواش به اون نکات طلایی که میخوام اشاره کنم داریم نزدیک میشیم. اینجا هم که مسلما چنج آف کاراکتر من صورت گرفته. خب اینجا نگاه کنید بچه‌ها، یا در اصطلاحش میگن چاک. اینجا توجه داشته باشید نکته مهمی که داره اتفاق میفته و نگاه من و شما به مارکت چقدر میتونه اینجا تخصصی باشه. اینجا نگاه کنید دقیقاً میاد من یک دونه مقاومت رو در اینجا برای خودم ترسیم کنم. یک مقاومتی اینجا داشتم، خوب نگاه کنید، با رنگ قرمزم نشونش بدم. خب اینجا این قسمت میاد واسه من این مقاومتی میسازه، یک بار حمله میکنه دوباره میریزه، دوباره حمله میکنه میریزه، دوباره اینجا خیلی پلکانی و زیگزاگی حمله میکنه، یک شکستی هم با بدنه اینجا نکنید کوچولو صورت میده، دوباره میریزه. حالا اینجا زمانی که داره میریزه دوباره بر میگرده، دوباره قشنگ دقیقاً از تو پیای چیکار میکنه؟ بر میگرده. این دقیقاً پیای منه دیگه. اینجا من BOS داشتم، اینجا پیای دارم. ببینید دقیقاً از کجا بر میگرده؟ این دقیقاً پیای منه. تو دل یک نایه بسیار بسیار مهمه FVG. اینجا دقیقاً پیای منه، اینجا رید شد دیگه و بعد اینجا BOS زد، این شد پیای من. دقیقاً اینجا نگاه کنید، دقیقاً من کندل کوچیکش کنم چون باید دقیقاً این کندل شما بگیرید. دقیقاً میاد و یک پیای در دل یک FVG. بسیار چون اول FVG بوده بعد پیای شکل گرفته. یک پیای من معتبر میشه، میاد اینجا الگوی برگشتی خیلی قشنگی اتفاق میفته براش. اصلا نمیخوام درباره نوای چیز ورود بگم تاییدیه، فقط میخوام نوایی برای شما رسم کنم. میره بالا، وقتی میره بالا دقیقاً برای من یک BOS میزنه. اینجا یک دونه ورود داشتیم، کاری اصلا بهش ندارم، اصلا بحث من ورود نیست فعلا. اینجا BOS میزنه و اینجا لو ایجاد میشه و اینجا بعد از که BOS زده میشه بلافاصله قیمت دیگه بالاتر از این قیمت نمیتونه کلوز کنه، برمیگرده اینجا چنج آف کاراکتر میزنه. به محضی که چنج آف کاراکتر میزنه یک دونه های اینجا چی میشه؟ واسه من کانفرم میشه. خب اینجا نگاه کنید بچه‌ها، من BOS داشتم، اینجا یه چنج آف کاراکتر دارم، دوباره برمیگرده. من اینجا هیچ ایندیوسمنتی ندارم، بریک بلاک هم که تاییدیه نداد، ایندیوسمنتی هم ندارم، اینجا PI دارم که اینجا اگه می‌خواستیم بیایم چون هیچ تاییدیه به ما اندازه کندلی نداده، بنابراین ما اینجا استاپی هم خورده نمیشد، فکر می‌کردیم که باید بریزه. بلافاصله چه اتفاقی میفته؟ اینجا میاد چنج آف کاراکتر میزنه. ببینید بلافاصله میاد چیکار میکنه؟ چنج آف کاراکتر میزنه. روند من چیکار میکنه؟ صعودی میکنه. یک چند ثانیه به این قسمت مارکت توجه داشته باشین چه اتفاق قشنگی تو مارکت داره میفته. اینجا میاد BOS میزنه میره، اما RSI بالا 70 نمیره. یا اینجا هر چقدر که میریزه زیر 30 نمیاد، اما لگ قبلیش رفته بالای کجا؟ 70. و ما احتمال میدیم با این PI که در دل یک FVG رخ داده و این PI منو معتبرتر میکنه برای سوار شدن به این معامله با گرفتن تاییدیه حداقل تا سقف قبلی خودش، که اگه اینجا شما بخواید وارد معامله بشید حداقل تا اینجا نزدیک 60 پیپ شما میتونید ازش بگیرید. حالا اینجا دوباره مجددا میریزه چنج آف کاراکتر میده و روند صعودی من تبدیل میشه به روند نزولی.
اما یک نکته خیلی جالبی داره. اینجا نگاه کنید، دقیقاً حواستون باشه بریکر بلاک ها یا نوای پیایی که هیچ وقت مصرف نشدن و با این گپ و در دل یک افیجی دارن شکل میگیرن، بسیار بسیار میتونن برای من و شما چی باشن؟ معتبر باشن. نکته بسیار مهمی که اینجا هستش، وقتی میاد چنج میزنه یا وقتی اینجا بی او اس میزنه، هیچ کدوم از این لگ ها چه در لگ صعودی و چه در لگ نزولی هیچ کدوم نه بالای 70 میره نه زیر 30 میاد. نه این لگ قدرت داره و نه در این لگ الان واسه من قدرت داره. هیچ کدومش نه بالای 70 رفته نه زیر 30 اومده. این از این موضوع. دوباره میره بالا و یه چنج خیلی پرقدرتی میزنه. این بار که میزنه چی اتفاقی میفته؟ دقیقاً این لگ آرساش میره بالای 70. حالا بیایم با هم دیگه درباره افیجی هایی که در این لگ چنج آف کاراکتر و در این لگ چنج آف کاراکتر سعودی که رخ داده، چون دو تا لگ اینجا داریم، یکی چنج نزولی زده که چنج سعودی. بریم ببینیم افیجی هایی که قبل از این چنج آف کاراکتر و قبل از این چنج آف کاراکتر که ایجاد میشه برای ما خیلی مهمه رو با هم دیگه بررسی کنیم. چقدر میتونه این نکات برای ما مهم باشه. توجه داشته باشید، همیشه این نایه میشه نایه اوردر فلوی من و شما دیگه. ببین بارها گفتم خدمتتون، این میشه نایه کلا از جایی که بی او اس زده میشه تا اینجا رو ما بهش میگیم چی؟ ببخشید، ما بهش میگیم اوردر فلو. یا این نایه از اینجا تا اینجا بهش میگیم چی؟ اوردر فلو. اوردر فلو میشه جریان سفارشات. اما ما کجای این اوردر فلو قرار ترید داشته باشیم؟ پس نواحی که زیر این چنج یا زیر این بی او اس داده میشه یا بالای این چنج داده میشه، نواحی بسیار بسیار مهمی هستن از منظر ما. حالا اینجا ببینید بچه‌ها چه اتفاق قشنگ زیبایی میفته. پس این از منظر RSI. من دیگه RSI رو ور می‌دارم. همیشه هم گفتم، الانم میگم خدمتتون، زمانی که RSI بالای 70 نمیره، زیر 30 هم نمیاد، از منظر من شخصی، از نظر بنده یک حالت رنج مارکت رنج داره. من همیشه سعی میکنم قدرت یک لگو با RSIش بیام برای خودم مقایسه کنم. حالا اینجا نگاه کنید، چنج آف کاراکتر خیلی پرقدرتی میزنه، حتی همراه با چی؟ با FVG. حالا FVG هایی که زیر چنج آف کاراکتر صورت میگیره یا قبل از این چنج نزولی برای ما خیلی اهمیت داره. چرا؟ چون اینها در دل یک اوردر فلو داره صورت میگیره. حالا اینجا نگاه کنید چه اتفاق خیلی قشنگی میفته. اینجا حالا من این دیگه نایه مقاومتی رو پاکش میکنم. اینجا من چند تا چی دارم؟ اوردر فلو دارم، یک FG دارم، یک FG اینجا دارم، این لگی که اومده چنج آف کاراکتر داره. من نمیام به FG بعد از چنج فعلا کاری داشته باشم. خود توجه داشته باشید به FG هایی کار دارم که میاد قبل از این اتفاق میفته برای من. این یک دونه FG، اینجا یک FG دیگه دارم، من ببین یک FG دیگه قشنگ دارم، اینجا یک FG دیگه دارم، دو تا FG دارم اینجا. میرم در تایم 1 دقیقه و دقیقاً از همین جایی که اینجا ریپلایش کنم این اتفاق برای من افتاده. برم من اینجا چنج آف کاراکتر نزولی دارم، درست RSI زیر 30 نیامده، اما عرض و تقاضا دارن فعلا به من نشون میدن که روند باید نزولی و باید برگرده. این بریک بلاک منو که تاییدیه نمیده، اما این FVG هایی که شاید ما بتونیم وارد معامله بشیم. اشکال نداره، من گفتم نوایی تو 5 دقیقه، ورود در 1 دقیقه. همین لگ آخر که داره میاد لگ اینترنال منه. بریم بررسی کنید ببینید زمانی که قبل از اینکه اینجا مثلا این FVG 5 دقیقه است دیگه. خب من رو بنویسم FVG تایم 5 دقیقه، هم اینه هم اینه، هر دوشو بنویسم براتون. این هم FVG 5 دقیقه منه. اینجا توجه داشته باشید دقیقاً هیچ کدوم از این لگی که اومده، اولا که FVG رو با بدن شکونده، از اینجا که تا اینجا حمله کرده هیچ ایندیوسمنتی نداره. ببین هیچ ایندیوسمنتی که من به عنوان یک کف در نظر بگیرم برای خودم، آخرین ایندیوسمنتی که در این لگ تشکیل شده اینجاست. ببین کندل به کندل میام خدمتتون توضیح میدم. اینکه این سایت باره، اینا هیچ کدوم تشکیل نشده و آخرین ایندیوسمنت من کجاست؟ اینجاست. پس این FVG هم به احتمال زیاد احتمالا نتونه عمل بکنه. احتمالا چیه؟ نتونه عمل بکنه. این ایندیوسمنت منه. خب بریم سراغ موضوع بعدی. اینجا نگاه کنید، اینجا میام، اینجا هم که اصلا هیچ کنون عمل نکرده و کندل ها مشخصه که اصلا این دوتا FVG چیکار شده؟ از بین رفته. حالا ببین وقتی هم میاد پایین
اینم هست، اینم میتونه از این بعد در خودتون در نظر بگیرید. اما این قدرت این لگ، همیشه گفتم دیگه ما 2 تا لگ و بیننده هستیم، همیشه لگ بعدی باید قدرت این لگ رو برای من و شما تایید بکنه. بسیار بسیار مهمه. حالا اینجا توجه داشته باشیم بچه‌ها چه قشنگی میفته. این لگی داره میاد بالا، حالا من از این لگ، این دیگه سوینگشه، اینجا میاد برمیگرده میره، این دیگه میشه لگ آخری من تو کل این مجموعه که توی اینترنال هم هستش. اینجا توجه داشته باشین دقیقاً اینجا میاد یک دونه FVG واسه من چیکار میکنه، اینجا میسازه. نکته جالبش اینه اگه من اینو ادامه بدم میاد تو دل این FVG میافته. ببین FVG که باعث میشه یک چنج آف کاراکتر صورت بگیره و همیشه گفتم FVG های معتبرن که بتونن نقدینگی های شما رو جمع کنن. ما به این نواحی هایلو میگیم نقدینگی های اکسترنال ما، لیکودیتی های اکسترنال ما، یعنی لیکودیتی خارجی ما، چون اینا ساختار ما هستن. بنابراین خیلی از کسایی که اینجا وارد سل میشن استاپاشون رو اینجا میذارن، اینا میگن لیکودیتی اکسترنال. حالا خوب توجه داشته باشین دوستان چطور قشنگی میفته اینجا. FVG هایی که معمولا این داستانو دارن، من اینجا بیارم ببینید، اینجا قبلا کشیدم که وقتمون گرفته نشه. این با FVG میاد بعد با FVG برمیگرده. الان FVG این لگ نزولی من میشه دقیقاً از اینجا تا اینجا. FVG سعودی منم میشه از اینجا تا اینجا، چون FVG از 3 تا کندل تشکیل میشه دیگه. حتما اون ویدیو من رو برید ببینید. ببین FVG که بیاد، FVG لگ قبلی خودش، یعنی دقیقاً موازات خودش مساوی شه بکشید میشه همون FVG که بیاد اینو چیکار کنه، پرش کنه و سقف قبلی خودش چیکار کنه، بشکنه. وقتی برمیگرده به این FVG، این FVG میتونه معتبر باشه برای ما، میتونه، نمیگم هیچ وقت 100%، تاییدیه باید بگیریم و وارد معامله بشیم. حالا ببینیم در ادامه ببینم چه چیزای خیلی قشنگتری در ادامه خواهیم داشت. اینجا نگاه کنید دقیقاً میره بالای 70 پر قدرت. ببین و میاد تو نایه که من انتظار، این FVG منه. ببین دقیقاً جایی که قیمت میاد واکنش نشون میده، واکنش نشون میده. هرچی هم میاد پایین آرستاش زیر سی نمیاد. و از همه مهمتر FVG که سمت چپش یک FVG داشته و این FVG فوق العاده مهمه، در نایه اوردر فلوی من قرار داره، باعث شده چنج آف کاراکتر من زده بشه پرقدرت. لگ هایی که توش FVG داره فوق العاده مهمه. چند تا نکته طلایی توش داره. حالا اینو نگاه کنید چقدر زیبا اتفاق میفته و بعدش باز دوباره میاد و بعد اینجا چیکار میکنه، میکشه میره بالا. اینجا نگاه کنید چقدر اتفاق قشنگی میفته. در تایم 1 دقیقه دقیقاً در همین نایه FVG که من دارم یه چه اتفاق قشنگی میفته. من یک مقدار بزرگترش کنم که شما عزیزان بهتر ببینید. اینجا نکنید چه واگرایی قشنگی میاد میزنه. دیگه لگ آخرش هم دیگه زیر سی نمیاد، زیر سی نمیاد عزیزان. این نکنید چقدر زیبا، چه واگرایی خیلی قشنگی میاد میزنه، اصلا هم زیر سی نمیاد. حالا نکته جالبش کجاست؟ باز دوباره میاد این نقطه سقف ما رو با چی میشکنه؟ با FVG. ببین در 1 دقیقه دوباره میاد اینجا رو با چی میشکنه؟ با FVG. ببین و بعد دوباره میاد توی FVG چیکار میکنه؟ میره. یعنی میخوام بگم چقدر FVG برای ما اهمیت داره. و ضمنی که دوباره این لگی که داره میاد پایین خودش چی داره؟ باز خودش شروع این لگ با چیه؟ با FVGه. چرا؟ چون اینجا من یک دونه ایندیوسمنت خیلی قشنگی دارم. این ایندیوسمنت منه با چی شکسته میشه؟ با بدنه کندل. فوق العاده مهمه برای من. یک دونه های واسه من چیکار میکنه؟ اینجا کانفرم میکنه. ببینید چقدر زیبا. و بعد دوباره چیکار میکنه؟ میره بالا و دقیقاً از همون نایه FVG که ما این FVG که اومده اینجا زده شده دقیقاً ببینید دقیقاً در نزدیکی خود همین FVG، یا اینکه شکستی که صورت گرفته یک FVG اینجاست، یک FVG هم اینجاست. دقیقاً نکنید شکستی که صورت میگیره 2 تا FVG داریم، یکی خودش که با کندل بعد و قبلش میشه این FVG، یک FVG هم در استارت لگ خودمون داریم، در استارت لگ خودمون داریم که فوق العاده اینا مهمه. FVG که خودش میاد FVG قبلی خودش چیکار میکنه؟ دقیقاً به موازات خودش اینو دقیقاً میاد میشکنه و این FVG واسه من دیگه معتبر میشه. چرا؟ چون این FVG برای من معتبر بود اما دوباره اومد FVG چیکار کرد؟ دقیقاً زد. الان در لگ سعودی من در اینجا من یک FVG خیلی قشنگی دارم. این FVG لگ سعودی منه، دقیقاً به موازاتش میاد FVG لگ نزولی میزنه. این میشه اولویت من. این خیلی برای من اهمیت پیدا میکنه و بعد از همونجا هم چیکار میکنه؟ شروع میکنه به ریزش کردن. اما
این نکته گفتم خدمتتون امشب عرض کنم درباره FVG ها و ترکیبش با واگرایی و ترکیبش با اوردر فلو و ترکیبش با استراتژی کندل به کندل که باعث میشه به FVG شما قدرت بده و شما اونجا احتمالاً دیگه میدونی که به احتمال زیاد باید قیمت ها اینجا چیکار کنه برگرده. به شکل من اینجا تاییدی های برگشتی چیکار کنم ببینم. من اینجا دنبال سل نیستم و به هیچ عنوان، من اینجا بیشتر دنبال بای هستم در راستای روندم، چون چنج آف کاراکتر سعودی دارم، نزول تبدیل به صعود شده، رفته بالای 70 میاد تو اوردر فلوی من و دقیقاً FVG که مقابلش FVG نزولی خودشو چیکار میکنه دقیقاً میاد میشکنه و سقفش بالاتر از سقف قبلی میره. نکته که اینجا خدمتتون عرض کردم، گفتم ببینید FVG که بیاد سقفش بالاتر از سقف قبلی بره. اگه این FVG نمیتونست بالاتر از سقف قبلی بره اصلا برای من و شما اعتباری نداره به هیچ عنوان. این قدرت برای من اینجا ارزش پیدا میکنه چون سقف قبلی خودش رو چکونده، اونم با قدرت رفته بالای 70 برمیگرده و تو دل این FVG که در تایم فریم 5 دقیقه هست میاد در تایم 1 دقیقه چیکار میکنه برای من و شما واگرایی میزنه و دوباره شما اینجا میتونید وارد معامله بشید راحت. حداقل تیپیتون هم توی ناحیه FVG که احتمال میدید قیمت بتونه اونجا ریجکشن قیمتی داشته باشه و برگرده. در نتیجه دیگه اینجور مواقع ریسک فری نمیتونیم بکنیم. تیپی 1 و 2 رو راحت بهتون میده و اینجوری با این FVG ها بیاین برای خودتون ترید داشته باشید. اگر FVG در طول لگ زیاد زده میشه، اما کدوم FVG رو من بیام ترید بکنم؟ چرا از این FVG مارکت بر نمیگرده؟ FVG بعد از چنج آف کاراکتر چرا از FVG قبل از چنج آف کاراکتر یا قبل از بی و SPM استفاده کنیم؟ چون در ناحیه اوردر فلای شما هستن، به شدت اینا ارزش پیدا میکنه. انشالله که هر جا هستین سلامت باشین. انشالله این فیلم هم مثل سایر فیلماتون مفید بوده باشه. حتما عضو کانال تلگرام بنده بشید و حتما لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. سپاسگزارم. تنتون سالم باشه. بدرود.